سلام دوستان من، حالتون چطوره؟ شبتون بخیر. امیدوارم که روز خوبی پشت سر گذاشته باشید. من منوچهر هستم و امروز میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که اگر شما میخواید خودآموز طراحی و نقاشی یاد بگیرید چیکار کنید که خیلی سریعتر این مسیر رو پشت سر بگذارید. کلا بچه‌ها هدف من از ضبط کردن این ویدیوها اینه که شما عمر کمتری رو صرف یادگیری طراحی و نقاشی بکنید و خیلی ضرر ندید توی این راه. در واقع ما دیروز صحبت کردیم در مورد اینکه دوتا مسیر داریم کلا برای یادگیری طراحی نقاشی. یکی از این مسیرها این بود که شما بیاید یک استاد بگیرید یا یک کلاس برید و مسیر بعدی این بود که شما خودآموز باشید. من امروز میخوام در مورد اینکه اگر شما میخواید خودآموز باشید چه کارهایی بکنید که سریعتر یاد بگیرید صحبت بکنم. جلسه قبلی در مورد منفعت‌هاش و مضراتش صحبت کردیم با هم دیگه. پیشنهاد میکنم که اگر اون قسمت رو نگاه نکردید حتما برید نگاه بکنید و اون مسیر خودتون رو بین این دوتا مسیر انتخاب بکنید. بچه‌ها اگر شما میخواید که خودآموز یاد بگیرید این نیستش که فقط یه جای دربسته بشینید و از فکر خودتون شروع بکنید به یاد گرفتن و تمرین کردن. نه، شما باید خیلی چیزها رو ببینید. فقط شما یک استادی بالا سرتون ندارید، خودتون استاد خودتون هستید، ولی باید تا جایی که میتونید جستجو کنید. مخصوصا توی امروزه که شبکه‌های اجتماعی و اینترنت خیلی پیشرفت کرده، ویدیو آموزشی خیلی ساخته میشه، محتواهای آموزشی خیلی تولید میشن، خیلی شما دسترسیتون راحت تره و خیلی میتونید ویدیو آموزشی رو راحت پیدا کنید و ویدیو آموزشی خوب و با کیفیتی رو پیدا کنید و اونها رو دنبال بکنید. یکی از چیزهایی که میتونم بهتون بگم که خودم هم انجام دادم و ازشون نتیجه گرفتم، نتیجه مثبت گرفتم و شما پیشنهاد بکنم که این کار رو انجام بدید، این هستش که توی اینترنت که میگردید، حالا توی اینستاگرام، توی نمیدونم پینترست، اولین کاری که میکنید اینه که تا جایی که میتونید نقاشی ببینید. کار هنری، نقاشی، بچه‌ها شمایی که میخواید یاد بگیرید کار طراحی و نقاشی تا میتونید باید ببینید. خیلی باید ببینید. یعنی من بهتون بگم به جرئت موقعی که خودم داشتم یاد میگرفتم، شاید این عدد باور کردنی نباشه براتون، من در روز فکر کنم حدود 1000 تا نقاشی میدیدم، 1000 تا کار طراحی میدیدم. و اینکه بچه‌ها روی کارها زوم کنید، چه جوری نگاه کنیدش خیلی مهمه که روی کارها زوم بکنید. علاوه بر اینکه خود کار رو نگاه میکنید به جزئیاتش دقت میکنید که توی ویدیوهای آینده میگم که به چه چیزهایی ما باید دقت بکنیم توی کارهای نقاشی کار کسای دیگه. اینو توی یه ویدیو میسازم بهتون توضیح میدم. و به وسایل اطرافش دقت بکنید، به حالات نقاش و طراح که توی تصویر اگر بود دقت بکنید، روی کارها زوم بکنید. کار دیگه که باید بکنید شما اینه که بیاید خیلی عکس ببینید. قبلی کاری نقاشی و طراحی بود، این سری خیلی عکس ببینید و خیلی عکس بندازید با گوشیتون، خب، از آدمای اطرافتون، از برادرتون، خواهرتون، پدر مادرتون، از خودتون. عکس بگیرید توی زوایای مختلف، شکل‌های مختلف و دقت بکنید که مثلا توی این زاویه این چشم این شکلی میشه، اینجوری میشه و به ویژگیاش دقت بکنید. خیلی از عکس‌ها رو میتونید توی اینترنت اصلا نگاه بکنید. مثلا عکس‌های فیگور رو نگاه کنید. برای تمرین طراحی فیگور و آناتومی بدن آدم خیلی عکس‌های فیگور و عکس‌های مربوط به فیگور هم بچه‌ها یه مقدار برهنه هستن. اینها رو خیلی نگاه کنید و به فاصله ها دقت کنید. مثلا فاصله مچ پا تا زانو، زانو تا کمر، به اینها دقت بکنید و سعی کنید مقیاس بندی کنید توی ذهن خودتون. یکی از کارهای دیگه‌ای که بچه‌ها شما باید انجام بدید تا اینکه توی خودآموز بودن موفق بشید، شما باید ذهنتون رو تقویت کنید. حالا چجوری؟ شما حتما نباید که با دست بکشید. اینو دارید توی تمریناتون، یعنی باید انجام بدید، ولی فکر نکنید که تمرین کردن و یاد گرفتن شما فقط با کشیدن و ترسیم کردن. قبل از خواب، موقع خواب، هر وقت که بیکار هستید، دراز کشیدید، چشماتون رو ببندید و سعی کنید که یک سری تصاویر رو توی ذهنتون بیارید و بسازیدش.
حالا چجوری باید شروع بکنید؟ از این شروع بکنید که مثلا خیلی چیزای ساده، مثلا یه گلدونی توی خونه دارید، یه شیئی، هر چیزی، مجسمه‌ای دارید، میخوام ساده باشه بچه‌ها، میدونید نرید الان اول بسم الله یه مجسمه که خیلی پیچ و خم داره اونو بیارید توی ذهنتون. نه، یه چیز ساده، یه کوسن، یه بالش، یه کاناپه، نگاهش بکنید، بعد چشم رو ببندید و اون رو به صورت سه بعدی و تریدی توی ذهنتون تصورش بکنید. مثلا شما از یک نقطه به اون مبل نگاه کردید، باید ذهنتون رو اینجوری کنید که شبیه یک رایانه بشه، شبیه یک نرم افزار طراحی سه بعدی بشه، مثل 3D Max، مثل این عمل بکنه. شما یه زاویه به اون مبل نگاه کردید، برای اون مبل رو توی ذهنتون بسازید و از زوایای مختلف بهش نگاه کنید. اصلا اون مبل رو توی ذهنتون بچرخونید جلوی خودتون، بالا، پایین، زیر، همه طرفش رو نگاه کنید، فقط با تصورتون. و یا اینکه مثلا حالا اینو پیشرفتش به یواش یواش، مثلا شی‌های پیچیده تر، اشیایی که بزرگتر هستن و بعد بیاریدش مثلا سمت منظره، مثلا منظرهایی که مثل جنگل هستن یا حتی مثلا منطقه‌ای که خودتون زندگی میکنید، شکل ساختمونتون. میدید منظورم چیه؟ میخوام بیایید توی فضاهای شهری، اینها رو تصورشون بکنید و سعی کنید تصورتون واقعا منطقی و درست باشه. مثلا اگر شما توی یک آپارتمانی زندگی میکنید که مثلا یک نمایش 12 تا پنجره داره، وقتی که تصور میکنید تو ذهنتون دقیقا همون شکلی باشه، 12 تا پنجره داشته باشه و ریزبین بشید. مثلا اگر شیشه های دوتا از پنجره ها سبزه، مال بقیه مثلا دودیه یا بیرنگه، همون شکلی بیارید توی ذهنتون. و بعدش بیاید بچه‌ها یک مسیری رو توی شهرتون که یه مسیر حالا تکراریه که خیلی مسیر رو رفت و آمد کردید، بسازید توی ذهنتون، مخصوصا موقع خواب، و اون مسیر رو توی ذهنتون راه برید، یا همون تصویری که همیشه با ماشین میرید اون رو توی ذهنتون بسازید. ذهنتون به شدت خسته میشه اگر درست بتونید تصورش بکنید. ذهنتون به شدت خسته میشه و کلا احتمال خیلی زیادی داره که وسطش اصلا خوابتون ببره و این اتفاق میفته براتون. اگر امتحان بکنید میبینید که واقعا خوابتون میبره وسطش، ذهن اینقدر خسته میشه، با توجه به اینکه شبم هستش. و اون مسیر کلا ببینید و دوباره مثل یک نرم افزار چشمتون رو توی مسیر بچرخونید، چپ و راست رو نگاه بکنید، ساختمون‌ها رو ببینید، درخت‌ها رو ببینید، پیاده رو ببینید تا مقصد و اون مسیر رو ببینید که از اینجا میرید به این چهارراه، بعد این چهارراه، و یه سری اتفاقات هم میتونید توی چهارراه‌ها ایجاد کنید با بستگی به ذهن خودتون داره، هر جوری که دوست دارید. مثلا یه جایی میرسید به چهارراهی، چراغ قرمز میشه، مکس کنید. سرعتگیرها رو یادتون بیارید، توی ذهنتون بسازید این رو، چون تو واقعیت که مثلا از یه جاهایی از خیابان آدم رد میشه، پیاده رو رد میشه، از عرض خیابان عبور میکنه، چند نفر تو پیاده رو راه میرن. خب اینا باعث میشه که قدرت تخیل شما، تجسم شما به شدت قوی بشه. بعدش بچه‌ها بیاید، حالا این پس شد دومی مدلی که بهت گفتم، یکی شد جسم، دومی شد مسیری که شما توی شهر حرکت میکنید، سومیش میشه چهره انسان ها. یعنی شما بیاید چهره آدم ها رو آدم ها رو توی ذهنتون تصور کنید. از نزدیکترین افراد شروع بکنید، پدر مادرتون. وقتی که میخوابید چشمتون رو میبندید، چهره اونها رو تجسم کنید، نه به صورت کلی، به چشماشون نگاه کنید، به سایه‌ای که توی چشماشون افتاده، به بینی، چین و چروک‌هایی که روی صورتشون هست، موهاشون، و این چهره رو توی ذهنتون بچرخونیدش. اگر یک خال مشخصی داره مثلا پدرتون یا مادرتون، اون رو بیارید توی ذهنتون. و بعد بیاید بچه‌ها چهره‌های آدمای دیگه، دوستاتون، کسایی که کمتر می‌بینیدشون، خواهر برادرتون، و بعد دوستاتون، و بعد آدمایی که مثلا توی محل کارتون هستن، تو اون جایی که خیلی کم می‌بینیشون، مثلا یه همسایه‌ای که شاید هر 2-3 روز یه بار مثلا اون رو ببینیدش، توی ذهنتون تصورش کنید. مرحله آخری که باید انجام بدید بچه‌ها،
توی این تمرین تجسم اینه که بیاید یه سری تغییرات توی همه این چیزهایی که بهتون گفتم ایجاد کنید. یعنی اون گلدونه رو که همون اول جسم بود دیدیدش، بیاید این دفعه یه سری تغییرات بهش بدید، دسته اضافه کنید، رنگش رو عوض کنید، یه جاشو باریک کنید، یه جاشو بزرگ کنید. توی مدل دومی بیاید ساختمون‌های شهر رو تغییر بدید. تصور کنید که خودتون دارید توی اون مسیر میرید، ولی مثلا توی 30 سال آینده برج‌های بزرگتر کلا تغییر کرده همه چی. دیگه بستگی به ذهن و تخیل خودتون داره که چه شکلی میخواد باشه. شاید یه سری جاها اصلا تخریب شده، تبدیل به پارک شده. به چرخ ذهنتون، میفهمید چی میگم؟ بذارید که ایده بده. شاید اصلا توی منطقه شهریه ولی مثلا یه جایی اصلا تبدیل به کارخونه شده. متوجه میشید چی؟ یا یک خیابون اصلا کلا نابود شده، از بین رفته. و توی حالت بعدی بیایید چهره آدم رو، مثلا اگر باباتون مو داره، بیایید توی ذهنتون کچل تصورش بکنید. اگر نمیدونم موی داداشتون مثلا مشکیه، بیایید مثلا توی ذهنتون موی بلون بذارید رو سرش. میگید چی میگم؟ ریش و سیبیل براش بذارید توی ذهنتون، ببینید چه شکلی میشه. اون تغییر چهره رو میخوام ببینید، یعنی اینکه تغییر میکنه، شاید یه وقتایی یه جوری تغییر میکنه که دیگه خودت هم نمیشناسیش. و بعد بیاید مثلا آدمای دیگر رو یه تغییرات دیگه ای بده. اون شاید یه مقدار خنده‌دار باشه براتون. مثلا یکی از همسایه‌ای که میشناسید، چه لهجه پیدا کردم، یکی از همسایه‌ای که میشناسید رو بیایید مثلا مرده، بیایید توی ذهنتون اینا خانومش کنید، روسری، چادر، نمیدونم والا هر چیزی، موهاشو بلند کنید، توی ذهنتون تصورش بکنید. پس این خلاصه شد تمرین بعدی شما که خیلی خیلی به نظر من تمرین مهمیه. یکم که خیلی به نظر من تمرین مهمیه، تمرین اول بود که بهت گفتم که خیلی خیلی نقاشی نگاه بکنید، خیلی خیلی طراحی نگاه بکنید. تمرین بعدی شما اینه که بچه‌ها موقع کشیدن، موقعی که خودآموز هستید و می‌خواید یه چیزی رو طراحی بکنید، به جز این که میرید فیلم‌های آموزشی نگاه می‌کنید، میرید نمیدونم مطلب آموزشی میخونید، هر چیز آموزشی که این ور اون ور پیدا میکنید و میخونید، کتاب میخونید، همه این کارا رو انجام میدید و حالا از صفر شروع میکنید، خط کشیدنتون رو درست میکنید، نمیدونم فشار دستتون رو کنترل میکنید و هر چیزی که حالا توی اون مسیر هست، دایره کشیدنتون، چشم کشیدن، آناتومی، هر چی. یکی از تمرینایی که باید انجام بدید اینه که بیاید هر جسمی رو تبدیل کنید به شکل ساده‌ای. مثلا شما یک کاناپه دارید که لبه ها و دسته هاش گرده و حالا هر شکلی که از تو خونه خودتون دیگه. خب بیایید اون لبه ها و دسته هاش رو تیز و برنده کنید، یعنی سادهش بکنید، یعنی از یک مکعب ساخته شده دیگه. بعد اون مکعب فکر کنید تراش خورده شده اون مبله. یا مثلا من اگه بخوام دوربینم رو تبدیل بکنم به شکل سادهش، میشه اون بادیش میشه یک مکعب مستطیل و یک استوانه که بس شده. اینو بکشید. حالا خب این جسم ها رو این شکلی بکشیدشون. خیلی ساده، نمیخواد سایه بزنید، نمیخواید نمیدونم نور پردازی، هیچی. خیلی ساده و سریع بکشیدش. یعنی اگر میخواید مثلا من این دوربین رو بکشم، کلا 15 ثانیه طول بکشه، 20 ثانیه طول بکشه، در همین حد. و بعد یه جسم دیگه، حتی چهره های دیگه، چشم، هر چیزی، ولی ساده و خلاص. و در نهایت این که بچه‌ها کسی که میخواد خودآموز باشه خیلی باید تلاش کنه. این یه چیز بدیهی بود که من دوست نداشتم مثلا در موردش صحبت کنم. هر کسی که میخواد خودآموز باشه اینو میدونه که باید خیلی تلاش بکنه و این نیستش که فقط در موردش حرف بزنه، این که بگه من فردا انجام میدم. اینا همشون نشونه‌هایی از تنبلی و متاسفانه علاقه نداشتن به اون کاره. ببینید اگر دیدید که ساعت شده 2 شب 3 شب و شما دارید کار طراحی انجام میدید، شما علاقه‌مندید به این قضیه. ولی اگر تو خودتون دیدید که میخواید انجام بدید، میگه خب امروز بذار، الان که نمیشه که من برم کاغذ بیارم، من برم مداد بیارم، ای بابا مدادو باشی تیز کنم فلان، بذار فردا صبح برم مثلا نمیدونم فلان لوازم تحریری این مداد رو بخرم، برم نمیدونم این کاتر رو بخرم، این نمیدونم تحت شاسی رو بخرم که کاغذم رو روش بذارم. همه ایناها
دوستان من بهونه است اگر این مدلی هستید ادامه ندید. خیلی رک بهتون بگم اگر این مدلی هستید که میخواید وسایلتون کامل باشه دنبالش برید بندازیدش فردا 2 ساعت دیگه 3 ساعت دیگه، نه، شما توی خودآموز موفق نمیشید که هیچ. شما کلا به طراحی و نقاشی علاقه‌مند نیستید. کسی که علاقه‌منده یه دونه کتاب یه دونه برگه که اصلا مهم نیست برگه خط داره یا برگه A4 میذاره زیر دستش و اصلا براش مهم نیست که این مداد یا خودکاره، خودکار آبیه یا خودکار مشکی یا خودکار قرمز، میکشه. پس به این چیزا توجه نکنید. اصلا ربطی نداره که شما وسایلتون کامل باشه یا کامل نباشه و من توی آموزشام میخوام از این به بعد جوری آموزش بدم که شما با ساده ترین وسایل، با ساده ترین امکانات بهترین نقاشی ها رو بکشید، بهترین طراحی ها رو بکشید که باورتون نشه، هایپر رئال ترین چهره ها رو بکشید که باورتون نشه، با وسایل بسیار ساده. و میبینید این ویدیو رو درست میکنم و خواهید دید. بچه‌ها جلسه بعدی یعنی فردا شب میخوام در مورد این صحبت بکنم که اگر بخواید یک استاد داشته باشید، یک کلاس نقاشی یا طراحی برید، این معیارها رو توی ذهنتون داشته باشید که اون مدرس شما چه ویژگی هایی داشته باشه، اون آموزشگاه چه ویژگی هایی داشته باشه که شما، دوباره میگم، وقت و عمرتون هدر نشه. همش به خاطر اینه، وقت و عمر شما هدر نشه. میخواستم بگم پول شما، دیدم گفتم که هر کاری کنیم هر چقدر بگم پول، باز اون وقت و عمر شما خیلی خیلی گرانبهاتره، ولی خب پول شما، سرمایه شما هدر نره. فردا شب از نمود استاد صحبت میکنیم. شب خوبی داشته باشید. این ویدیو هم طولانی شد، ببخشید.